درود مجدد خدمت دوستان عزیز و گرامی، برنامه دیگه رو خدمتون هستیم این هفته طبق روال و در مورد رؤوس اخبار علمی و تکنولوژی که درگیر بودیم باش هفته گذشته خدمتون توضیحاتی رو تقدیم میکنیم و میریم سراغ بعضی خبرهایی که همه ماها کما بیش شنیدیم. من منتظرم که مسیج جانم طبق روال به ما ملحق بشه و بتونیم این کار رو این هفته رو هم جلو ببریم. خدمتتون عرض کنم که چین قدرتمندترین راکتور خورشیدی یا آرتیفیشل سان، خورشید مصنوعی رو رکورد زد و اون راکتور و نیروگاهی که داشت تونست به 5 برابر گرمای خورشید برسونه اونو، یعنی انرژی تولید کرده که 5 برابر انرژی هست که الان خورشید با اون عظمتی که ما میبینیم تولید شده. که قبلا هم خدمت رو عرض کردم که فیوژن یا راکتورهایی که این اتم ها رو با همدیگه برخلاف فیژنی که تا حالا بوده و راکتورهای اتمی کار میکردن، اینها این اتم ها رو به همدیگه جوش میدن و نزدیک میکنن و به خاطر همین یک نیروی فوق‌العاده ایجاد میکنن که برخلاف اون راکتورها دیگه اون مشکلات محیط زیستی رو هم نخواهد داشت. بهش میگن خورشید مصنوعی و یا فیوژن راکتورز، که خدمت رو عرض کردم که چین رکورددار شده با 5 برابر گرمای بیشتر از خورشیدی که ما داریم. نکته دیگه که خدمت رو عرض کنم در مورد GPT-3، من خدمت رو عرض کرده بودم GPT کلن و الانم خدمت رو عرض کنم که GPT که جز قدرتمندترین AI هست میشد باش ارتباط برقرار کرد، الان اپلیکیشنش این قابلیت ها رو داره که زبان های دیگر هم میتونی شما باشون صحبت کنی و ارتباط برقرار کنی. مسیج جان درود. خوب درود به شما. حال شما مخلصم. قربونت. صحبت های شما رو داشتم گوش میدادم. بفهم. خوبم لطف داریم. مسیج جان داشتم سریع توضیح میدادم اخبار علمی هفته رو که از خورشید مصنوعی شروع کردم که چینی کاری کرده 5 برابر خورشید این گرما تولید کرده که این یک رکوردی هست بین راکتورهایی که دارن ایجاد میکنن، که راکتور خورشیدی قبلا هم عرض کردم فیوژن میتونه خیلی برای انرژی دنیا مهم باشه و انرژی جایگزینی هست که همه نیازهای انرژی دنیا رو میتونه تامین کنه انرژی خورشیدی. نکته دیگه این که در مورد آلفا فولد هم قبلا صحبت کرده بودم، آقای دمیس حسابی است که این آقای دمیس حسابی رو نمیدونم الان شما میتونین این شکل رو ببینی یا نه مسیجا دارن شطرنج بازی میکنن. بله این پسری که سرش پایینه این آقای حسابیه و ایشون یه زمانی قهرمان دوم دنیا در شطرنج بوده و از اونجا کم کم وارد این فکر شده که چطوری کامپیوتر بتونه این کار رو انجام بده و شطرنج بازی کنه و وارد کدسازی و چمینا پروگرامین و اینا شده و رسیده به جایی که تونسته یک AI قدرتمند درست کنه بعد از میلیون ها بار بازی شطرنج که قبلا با هم صحبت کردیم و کاسپاروف رو شکست بده و خلاصه آلفا گو رو بیاد و اون بازی خیلی پیچیده کره جنوبی رو نهایتا برسه به آلفا فولد. آلفا فولدی که باز نقطه عطفی در تحقیقات بیولوژیک و زیست شناسی هست که اومد و تقریبا همه شکل ها و ساختمان پروتئین رو، هر پروتئینی که تو دنیا وجود داره، اینا رو اومده و ساختارشو برای دانشمندان مشخص کرده، ساختار سه‌بعدیشو که همونطور که قبلا هم عرض کرده بودم آمینو اسیدها 2-بعدی هستن و بعد تبدیل میشن به پروتئینی که 3-بعدی میشه و همه کارهایی رو که
بدن انجام میده توسط این پروتئین ها انجام میشه که حالا اومده و کشف کرده که چطوری این کار باید انجام میشه. قبلا هم عرض کردم که اگه همه دانشمندای بیولوژیست جمع میشدن نمیتونستن مثلا بعد از 30-40 سال این پروتئین ها رو بدونن که چطوری ساختارشون هست و به چه صورتی داره عمل میشه، که این کار رو به کمک AI تونسته آقای حسابیس انجام بده. بعد از اینکه این کار کرد و این کشف رو انجام داد، اینو به صورت اوپن سورس در اختیار همه دانشمندا قرار داد، به این نحو که هر کسی تحقیقاتش رو میتونه استفاده کنه برای مسائل داروسازی، مبارزه با بیماری ها، کنسر و همه اینا. میتونه این کار آقای اسابیس مهم باشه که یکی دو تا از دانشمندا گفتن این میتونه جایزه نوبل سال بعد با این کار بزرگی که انجام داده بگیره. و حالا آقای اسابیس دنبال کار خیلی بزرگه. یکی از کارهایی که الان تو فکرش هست که میگه بتونم به بشریت کمک کنم اینه که از طریق همین AI بتونم چیکار کنم به این راکتورهای فیوژن یا راکتورهای خورشیدی آرتفیشل سان یا خورشیدهای مصنوعی کمک کنم که بتونن این راکتورها رو زودتر به نتیجه برسونن و بشریت رو از این وضعیتی که در مورد انرژی داره نجات بدن. کارهای خیلی بزرگی تو ذهنش هست. البته یه وارنینگ هم داده، یه اعلام خطر کرده که گفته که به نظر میرسه که ماها باید یکم تعامل کنیم در پیشرفت AI. یه ترسی هم به اصطلاح به همه دنیا داده این آقای حسابیس و گفته که با این سرعت که داریم میریم ممکنه به جایی برسیم که دیگه نتونیم AI رو کنترل کنیم. یک ابزاری رو درست میکنیم که ممکن اون ابزار ناخودآگاه باعث انقراض نسل بشر هم بشه، ناخودآگاه. و برای هم و یا اینکه این ابزار در اختیار گروه ها یا کشورهای چی میگن برخلاف رویه بین الملل یا برخلاف صلح بین الملل از این AI استفاده کنن و بتونن نسل انسان رو منقرض کنن. برای اولین بار دیروز اینو اومده عنوان کرده در مجله تایم به نظرم داشتم میخوندم و این اعلام خطر رو به بشریت کرده و گفته برای همین باید ما همه جمع بشیم با هم یه صحبتی کنیم، یه کمیته تشکیل بدیم از همه کسایی که در رأس AI قرار گرفتن و ببینیم چه کار میتونیم کنیم که زودتر از اون چیز، اون اتفاق و رسیدن به اون حد نهایی بهش میگن سوپر آرتفیشل اینتلیجنس یا اون AI برتر، وقتی که AI به قدرت انسان از لحاظ فکری برسه، که آقای ریکرزوی قبلا هم عرض کرده بودم، فیوچریست خیلی معروف، آینده نگر، گفته بود که ما سال 2029 به این حد از کمال AI خواهد رسید که با انسان برابری خواهد کرد. مثل جان این دهه که ما هستیم، این دهه یعنی که الان 2 سالش گذشته دیگه، وارد سال سوم شدیم. اگر برعکسش رو بخوای بدین به اون زمانی که حالا شما گفتین AI برسه به اون تکامل، به اون نقطه پایانی، شاید بگیم به زمانی که انسان بشه کرم خاکی در قبال در قبال اون. آره مسی جان این دهه رو که میگم 2-3 سالش هم گذشته، میتونم بگم مهمترین دوره تاریخی بشر هست. از اون موقعی که شروع کرده انسان ناندرتال و کرومانیون و همه اینا تا اومده جلو، این بین این 100 میلیارد انسانی که روی این کره خاکی زندگی کردن، میتونم بگم که این دوره 7-8 ساله مهمترین دوره در تاریخ بشریت خواهد بود. چرا؟ چون که ما وارد عرصه‌ای خواهیم شد مثل جایی که کامل با هر چیزی که تا حالا باش آشنا بودیم متفاوته، یه چیز دیگه هست، یه چیز متفاوت، یه دنیای جدیدی خواهد بود که بسیار انقلابی میکنه. بله تو لحظات انقلابی هستیم، تو لحظات انقلابی هستیم به قولی. و اگه بتونیم بشریت بتونه خودشو از این گردنه رها کنه و آزاد بشه و بلای سر خودش نیاره، اون بمبای اتمی که وجود داره حالا روسیه تهدیدم کرده، یا
یا اتفاقات دیگه عجب غریبی نیفته، چون میدونیم که حالا به حال سیارک به زمین برخورد نمیکنه توی مدت کوتاه، اتفاقات نمیدونم اون آتش فشان و چه میدونم چیز خیلی عجب غریب اتفاق نمیفته، طبیعی بلایای طبیعی، ولی خود انسان میتونه خودش رو از بین ببره توی این مدت. بنابراین اگه توی این مدت کوتاه تو همین یک دهه این اتفاق عجب غریب نیفته، مثل ما وارد دنیای دیگه خواهیم شد که تا حالا برای ما به هیچ وجه مسبوق به سابقه نبوده و یه دنیای عجیب غریبی هست. قبلا هم صحبت کردیم با هم دیگه، نرولینک با یه کلا شما یه هلمت که بذارین میتونه به صورت مستقیم هر چیزی که میخوای، دستوراتی که نیاز هست به کامپیوترت، به موبایلت بده. یعنی همه این چیزهایی که ما الان داریم صحبت میکنیم با هم دیگه به نوعی برداشته میشه. اینا همه مدیشن، اینا چیزی هستن، واسطه ای هستن بین ما و کامپیوتر و وسایلی که داریم ازش استفاده میکنیم، همه اینا برداشته میشه و دستورات مستقیم میتونیم از طریق مغزمون به کامپیوتر و موبایل ها بدیم. و قبلا هم تو جلسه قبل با هم دیگه صحبت کردیم در مورد نرولینک، چند سال پیش با هم دیگه صحبت کردیم که الان یه میمونی رو نشون دادیم تو اون اگزیبیشن و اون نمایشی که آقای ایلان ماسک نشون داد، این میمون بدون اینکه از دستهاش استفاده کنه میتونست بازی پونگ رو انجام بده، بازی پونگ که جلوی اون توپه میاد و نمیدونم خط میذاره بالا پایین میره و در ازای هر کاری که درست انجام میداد یه مایه مغذی مال شیرموز و این چیزا رو بهش میدادن. منظور اینه که این کاراش هم انجام شده و ایلان ماسک گفته که امسال قرار آزمایش انسانی رو شروع کنه. آزمایش انسانی البته برای کسایی که بیماریهای مغزی و اعصابی دارن، مثل سر دارن، مثل پارکینسون و خیلی از بیماری هایی که مرتبط با اعصاب میشه، قراره که این نرولینک اولین بار برای اون رو اونا آزمایش بشه. و البته نرولینک قبلا هم صحبت کردیم یک چیپی هست که داخل مغز قرار میگیره، به اندازه یه سکه هست و از اون طریق ارتباطش رو با مغز برقرار میکنه و با دیوایس ها و وسایلی که از بیرون وجود داره، که حالا تا 2-3 سال دیگه اصلا دیگه شما نیازی به اون چیپ هم نداری، با یک کلاهخود، یه حالت کلا، اون ارتباط وایرلس امواج مغزی شما با دستگاه ها برقرار میشه و همه این چیزهایی که ما الان داریم میبینیم، مثل جان موبایل و کامپیوتر و اینا رو که همه اینا رو باید یه طوری بهشون تایپ کنیم، اینا همه میره کنار. شما حساب کن هر چیزی که شما نیاز داشته باشید برای سرچ کردن، با فکر کردن و گفتن دستورات به موبایلت یا کامپیوترت، بلافاصله اون دستور رو انجام میده و برات سرچ رو میکنه و میگم اصلا یه دنیای دیگه خواهد بود که با همه این چیزایی که ما فکر میکنیم متفاوته. حالا اینو گفتم بسیار که برگردیم به ببین چه وضعیتی ما داریم، که حالا با این دنیایی که ما داریم واردش میشیم و خیلی سریع هم واردش خواهیم شد، ما کسایی رو داریم مسی جان که هنوز مغزشون و افکارشون افکار مثلا چند هزار سال پیشه و تفاوتی نکرده و فکر میکنم مثلا با اون افکار شاید بتونن دنیای امروزی رو بتونن اداره کنن و توش فعالیت کنن، زندگی کنن. به هیچ وجه اینطوری نیست، به هیچ وجه دنیا عوض شده و میگم شما به هیچ وجه با حتی افکار 20 سال پیش، 30 سال پیش، 50 سال پیش نمیتونی دیگه دووم بیاری و بقایی داشته باشه. حالا چه برسه به اینکه شما بخواید یه کار دیگه کنید. دکتر جون اصلا مشکلی نداریم ما با این کسایی که میخوان توی 1000 سال پیش زندگی بکنن باشن، چون قطعا شما این حق انتخاب رو خواهی داشت که بخوای توی آینده باشی، تو حال باشی، یا توی گذشته 1000 سال، 1400 سال پیش باشی، هیچ موردی نداره. ولی شما حق نداری این حق رو از دیگران بگیری. مشکلی که الان ایجاد کرده این دقیقا این حقیه که دیگران دارن. علم داره با این سرعتی که شما داری میگی میره تو این یک دهه آینده متحول خواهد شد و اینا هنوز دارن سنگ خلاصه 1400 سال پیشو دارن میزنن. حالا من یه صحبتی هم اگه فرصت بشه در انتها خواهم داشت راجع به شاهنامه، قسمتایی از شاهنامه که دقیقا همین اوضاع احوال ما رو داره صحبت میکنه. زمانی که به قول شما ما دقیقا روی لبه قرار گرفتیم و دیگه باید آماده بشیم خودمون هم حالا خود نمیخوایم آماده بشیم، باید فرزندانمون رو آماده بکنیم برای دنیای جدید. مغز ماها شاید از گذشته بتونه حالا به هر حال یه توازنی برقرار بکنه، ولی بچه شما اگه یک سال از این دنیای کنونی، از این
علم روز عقب بمونه، مثل اینه که در دقیقا شده اون حالت کرم خاکی در مقایسه با آره به هر حال آره یه انسان. انقدر زمان مهمه و انقدر این تکنولوژی، این هزینه ها، این میلیاردها دلاری که دارن واسه جنگ، واسه کشت و کشتار، واسه افکار پلید شیطانی که حالا به هر حال از گذشته توی مغز، این رهبرها و دولت مردها خلاصه گذاشته، اینا دارن با این خلاصه کل جامعه رو عقب میرونن. شما خودت هر جوری که دلت میخواد باش، اصلا برو نمیدونم یه شهرک برو خودت ایجاد کن و پیروانت همونجا بمون با اون کاری که دوست داری انجام بده، ولی کاری به دیگران نداشته باش. این حق انتخاب رو برای دیگران هم بشناس. درسته مسی جان. حالا من یکی دو تا نکته رو سریع عرض کنم. گفتم GPT-3 این امکان رو ایجاد کرده، GPT و GPT-3 که گفتم ورژن جدید GPT-4 به زوری قرار بیاد. GPT-3 خیلی محبوب شده و قابلیت های وحشتناکی داره مسی جان. همونطور که گفتم همه مقالات علمی و کتاب های علمی تا سال 2021 در اختیار این قرار گرفته و برخلاف موتورهای جستجوگر فعلی این میره و تجزیه تحلیل میکنه و اطلاعات و سوالی که داری در اختیار شما قرار میدی میده. GPT-3 فارسی رو هم دیگه میتونه جواب بده، وارد این قضیه شده. و نکته دیگه این که قبلا هم عرض کردیم که الان وارد این بحث شدیم مسی جان که AI با کمبود اطلاعات در امسال و سال بعد مواجه خواهد شد. شما حساب کنید چقدر دیتا تو این دنیا وجود داره مسی، چقدر دیتا وجود داره که اصلا شما نمیتونی فکرشو کنی که حجم اطلاعات. مثلا شما توی یه رشته خاص رو چه میدونم استرافیزیک و تو فیزیک نجوم، علم نجوم رو در نظر بگیر، چقدر شما دیتا داری، اونایی که از هابل گرفته شده، اونایی که از الان جیمز وب گرفته شده، اونایی که از تلسکوپ های رادیو تلسکوپ ها گرفته شده، همه اینا اطلاعات خیلی وحشتناکی هستن که شما اصلا نمیتونی به ذهنت برسه که چقدر اطلاعاته. امسال، آخر امسال و سال آینده AI اطلاعاتش کم خواهد، یعنی این اطلاعات رو همه دیگه استفاده کرده، همه رو خواهد داشت، دیگه با کمبود اطلاعات مواجه خواهد شد. یکی از مشکلاتی که میگن میتونه مواجه بشه باش که این اولا جزء چیزهایی که خیلی جالبه. خب یعنی خودش طبق صحبتی که کردیم خودش میتونه تولید محتوا، تولید اطلاعات هم بکنه، میتونه جنریت کنه، میتونه جنریت کنه، ولی با وجود اون بازم کم میاره و اون مردم چیزیست که آره میخوام بگم که اونقدر قدرتمنده این AI که همه اطلاعاتو میگیره و تجزیه تحلیل میکنه. سیستم کامپیوتر کوانتومی رو دیگه همه میدونن که چه تفاوتی داره. کوانتوم تفاوتش اصلا مثل مثلا کامپیوتری که الان داریم، محالا بیشتر وقتا به بچه ها میگفتم ببین تفاوتی که کامپیوتری که الان ما داریم استفاده میکنیم با ماشین حسابی که از قدیم بوده، این تفاوتشون چیه؟ تفاوتشون به نظرمون خیلی زیاده، ولی اینا همه از یه جنسن مسی جان. چیپ و همه چیزی که استفاده میکنن یه جنسن، یه کور دارن، ولی کوانتوم کامپیوتر کلا متفاوت میکنه دنیا رو با این کامپیوتری که ما الان داریم، چون اونم به شدت به قدرتش متفاوت و غیر قابل تصور خواهد بود. مسی جان من تقریبا موارد رو عنوان کردم، فقط یه نکته رو عرض کنم و منتظرم ببینیم که شما چی میفرمایید. مسی جان مقایسه جان. بله. من یه مقایسه بکنم، شاید اینو بشه مقایسه کرد. ما قلم و کاغذ داریم دیگه واسه مثلا ضربا و این چیزا، اونو میشه آره. مقایسه کرد با کامپیوتر، حالت کوانتوم رو دارم میگم. آفرین. به نوعی میشه کلا اون گیم چنجینگ، یه چیز دیگه است، یه بازی رو عوض میکنه اصلا صحنه رو. خوب مثالی زدی، دقیقا مثل اینه که ما با قلم و کاغذ یا با حساب خودمون داریم جمع و ضرب میکنیم و اونو مقایسه کنیم با ماشین حساب یا کامپیوتر. کوانتوم کامپیوتر یا محاسبات کوانتومی تفاوتش با چیزی که الان داره دیجیتالیه و صفر و یک باینریه، تفاوتش این همه زیاد میشه که اون اصلا یه چیز متفاوتی کوبیت میشه که اونم یه به اصطلاح رقابت بین شرکت های بزرگ مثل گوگل، مایکروسافت اینا وجود داره و همینطور شرکت های بزرگ چینی.
وجود داره که کی زودتر میتونه برسه به اون جایی که از این کوانتوم کامپیوتر استفاده کنه، چون هنوز نتونستن استفاده کنن. البته به صورت عملی یه رکوردی رو گوگل زد که گفت تونستم این محاسبات انجام بدم، مثلا محاسباتی که تو سوپر کامپیوتر میتونه تو چند هزار سال بعد طول بکشه و کار انجام بده، این ظرف چند حدود یک دقیقه تونست اون محاسبات انجام بده. حالا کاری به اون نده. مثل جان یه مقایسه میخواستم کنم در مورد متاسفانه مشکلی رو که الان ما داریم. یه تحلیلی رو داشتم از داخل میدیدم که اینا یکی از منابع موثق گفته بود که در یه دوره زمانی حدود 14 ساله مثل جان 300 میلیارد دلار از کشور خارج شده. مثل جان 14 سال، یه دوره 14 ساله 300 میلیارد دلار از کشور خارج شده یا به نوعی گم شده که نمیدونن چی شده، چه اتفاقی افتاده. حالا من می‌خواستم که بیرن مولو نمیدونم چه سالیه، ولی خب حالا اونو سالش تو ذهنم نیست که چه سالی بود، ولی خودشون گفتن مثلا از 5 سال پیش دوره، آره آره زمان آقای احمدی نژاد و اون موقع بود، حالا دقیقش رو یادم نیست. ببین 300 میلیارد دلار، مسی جان میخوام یه مقایسه کنم برای دوستانی که دارن میبینن که این چقدر مبلغه، صحبت چیه 300 میلیارد دلار. تلسکوپ جیمز ویب و مسی جان، جیمز ویب که قدرتمندترین تلسکوپ و تلسکوپ فضایی بود که رفت خارج از مدار زمین قرار گرفت و همطور که صحبت کردیم به همراه خود زمین دور مدار خورشید داره میچرخه، یعنی یک کار عجیب غریبه که تا حالا اتفاق نیفتاده که این نقطه عطف و یه پروژه خیلی بزرگی در کل دنیا و سابقه بشریت بوده، اونم که کانادا و آمریکا و کشور اروپایی اومدن کاری کردن که اون راکتور و موشکی که فرستاد از اروپا بود اوریان. ولی در هر صورت اون 10 میلیارد دلار هزینه شد مسی جان، 10 میلیارد، این یادت باشه. بزرگترین آزمایشگاهی که دنیا تا حالا داشته و انسان تا حالا داشته کدوم آزمایشگاه است؟ آزمایشگاه سرنی که تو سوئیس و فرانسه، من قبلا هم رفتم حالا اونجا، اون چیزش هم گذاشتم برای دوستان، که 70 کیلومتر توی تونل و همه ماشینالات به صورت غول‌آسا داره، امکاناتی که داره. و اون سرن چقدر هزینه داشته که درستش کنم مثل جان؟ 4.5 میلیارد دلار که حدود 20 سال پیش شروع کردم. رفتن به کره ماه رو مسی جان مثال میزنم، رفتن به کره ماه رو چند وقت پیش ناسا جز بزرگترین مناقصه هایی که برگزار کرد و پروژه‌ای که داشت که اومد و شرکت هایی که میتونستن این کار کنن مثل شرکت جف بزوس، مثل شرکت آقای ایلون ماسک، اسپیس ایکس، اینا رو همه خلاصه دعوت کرد و برای این مناقصه بزرگ که بتونن انسان رو فضانوردار ببرن کره ماه، اونجا پایگاه درست کنن که مستقر بشن و بمونن، این دفعه بر نگردن. این چقدر هزینش بود مسی جان؟ آقای ایلون ماسک اسپیس ایکس با 2.9 یعنی 2.9 میلیون دلار، 2.9 میلیارد دلار این پروژه، حدود 3 میلیارد دلار اینو برنده شد. مسی جان 300 میلیارد شما حساب کن، شما چندی کشور رو میتونی کامل آباد کنی باش، چندی یک صدام این مبلغ میشه دقیقاً یک صدام این مبلغ فرستادن به ما، یک صدام این مبلغی که چه میدونم دوزی شده رفته هر بلایی که سرش اومده که من نمیدونم، شما حساب کنی چه پروژه چه کاره، یعنی شما میتونی کاری کنی که همه آدمایی که الان رو تو اون کشور دارن زندگی میکنن زندگی شاهانه داشته باشن، هیچ کمبودی نداشته باشن. بعد حالا ما این وضعیت فلاکت بارو مسی جان داریم، آدم واقعا تأسف میخوره. یه وضعیتی داریم که مردم لنگ نون شبشونن، دچار مشکل آنچنانی شده، گرمای خانه دیگه، حتی خونهشون گرما هم ندارن، گرما نداره. ببین خب اینا کجایی دلش بذاره، چطوری شما
چطوری میخواین توجیه کنی؟ چطوری میخواین این مملکت رو اداره کنی؟ بابا جان شما خودتون حساب کتاب کنید، کلاتون رو قاضی کنید. مگه میشه هم چیزی؟ مگه همچه موردی داری؟ تا حالا تو دنیا همچه اتفاق نیفتاده بوده به این صورت؟ بنابراین یه چیز نشون میده که شایستگان متاسفانه اداره امور رو به دست ندارن و مشکلات اونقدر زیاده که به هیچ وجه امکان اصلاح امور وجود نداره. مسی جان یه چیز مشخصه، بنابراین حالا یا باید ما متوجه بشیم و بگیم آقا خیلی خوب ما نتونستیم و معذرت میخوام بریم کنار، یا اینکه نه وایسیم پای این کار و این فلاکت رو، این مشکل رو اضافه کنیم و ادامه بدیم تا اون موقعی که نمیدونم تا کی. گفتم اینو حالا خدمتتون عرض کنم به عنوان یه موردی که حالا ما فقط دستمون باشه که چه وضعیتی داریم. مثل شما بفرمایید. ببخشید من خیلی صحبت کردم. خب خواهش میکنم دستتون درد نکنه، اخبار علمی که عالی بود. حالا دکتر جون میگم انقدر خبر بد هست که آدم نمیدونه واقعا تو چه زمینه ای و چه صحبتی بکنه. اینی که حالا شما گفتین منم خواستم به این دوستان بگم، چون خیلی از دوستان رو میدونید کسایی که دچار مشکل شدن و میفرستنشون اینا رو توی بند توی زندان هستن، بعد اینکه خارج میشن اصلا دچار مشکلات، چند نفر خودکشی کردن، میدونن دوستان چه بلاهایی سرشون اون تو آوردن، چه اتفاقایی واسه شون اونجا میفته که وقتی میان بیرون به هر حال دچار مشکلات میشن و چند تاشون دیدیم خودشون رو کشتن، اتفاقی که واقعا تأثیر برانگیزه. و حالا یکی از این جامعه شناسا هم که خودمون دیدیم که ایشون گفته بودن که توی خواهش میکنم خلاصه اگه قصد خودکشی دارین یا اگه قصد مهاجرت دارین دست نگه دارین، توی این یکی یه مدت آینده تحولات عجیبی رو خواهیم دید. و صحبتی بود که خودمون هم البته کردیم، صحبتی که من کردم دفعه پیش و گفتم افتخار میکنم که این توی این دوره هستم و داریم میبینیم چه اتفاقاتی خواهد افتاد و چه اتفاقاتی میفته. هم توی حالا چیز هست توی داستان زهاک که حالا من میخوام توصیه بکنم بعدن یه قسمتش اگه اجازه بدی بعدن بخونم واسه دوستان، بعد یکم راجع بهش صحبت بکنه، شما هم اگه اطلاعاتی دادی به دوستان بده. ولی قبلش میخوام همین نکته رو بگم، این نکته که الان شما هم اضافه کردین، این که توی این دهه توی دهه هستیم که روی لبه قرار گرفتیم و حالا اصلا این اوضاع احوال کشور ما رو بذارین کنار، این اتفاقی که مغز همه ماها رو درگیر کرده خودآگاه یا ناخودآگاه، خواسته یا ناخواسته، هر روز داریم این امواج منفی و این اتفاقات بد رو توی مغزمون داریم خلاصه تحلیل میکنیم. تنها حتی ماها نیستیم، کسایی که حالا میشه گفت 90% بیش از 90% مردم ایران که افسردن و نمیدونن چه کار بکنن و دچار مشکلن و دارن میجنگن با این وضعیت، حتی همون 10% که حالا شاید طرفدار چه میدونم پلیدی و اهریمن و هرچی چیز چیزی هستن که حالا به هر حال این شرایط جامعه باعث شده که اون اتفاق بیفته، همه در رنجم، همه در رنجیم، همه در عذابیم یه جورایی. این نکته که حالا دوستان میگن که حالا صبر کنید تا یه اتفاق این خورشید داره طلوع میکنه بمونید، این نکته هم که شما گفتی واقعا مهمه. اصلا جدا اون نکات رو بذارید کنار، این دهه شما اتفاقات عجیبی رو خواهید دید، شاهد چیزهایی خواهید بود که حالا به هر حال شاید به مرور این اطلاعات برسه، ولی تحول بزرگی توی زندگی ایجاد خواهد کرد. یعنی خانخواه شما راهی نداری و این به زندگی شما وارد میشه. همین که اینترنت شما رو ببندن، خب اتفاقی که داره میفته، اینترنت ماهواره‌ای که الان نمیدونم 200 دستگاه شالا خبرش رسیده اومده و مطمئنم بیشتر بیشتر میشه، داره قاچاق میشه میاد، به هر حال وصل میشه، کانکت میشه، نمیتونن جلوی این به اصطلاح ایزوله کردن رو نمیتونن انجام بدن. بذارین به این دوستان بگیم که دست نگه دارین، این مرگ، این خودکشی، این اتفاقات باید تموم بشه. چیزی که تو دست شما، شما ارزش جان شما خیلی مهمتر از چیزهای دیگه است. کسایی که اعدام میکنن، حالا با اونا که نمیشه چیزی گفت، حالا صحبت راجع به اونا کردیم، امیدوارم که حالا حداقل اینو اصلا اعدام و تبدیل بکنن به حبس ابد، مشکلی نداره. من یکی میگم خب فقط این جون از همه چیز مهمتره،
من یه چند تا بیت در واقع نوشتم که اگه اجازه بدین اینو بخونم واسه دوستایی که حالا به هر حال بفرمایید یه جورایی ناامیدن. آره اگه اجازه بدین اینو براتون بخونم. بفرمایید بفرمایید. زیر پا و توی دست آب میشن یخهای حجیم، اگه پا به پام بیای، اگه دست به دست بدی، اگه خسته ای و تنها، اگه پر از ماتمی، تو مقصر نیستی، تو مثل من آدمی. خودتو نباز رفیق، ماها تو یه سلولیم، آخرین مرحله سخته وقتی تو جنگ با غولیم. داره میره سوز و سرمای بد زمستونی، شکوفه ها رو میبینی اگه با ما بمونی. تو این جنگ نابرابر من و تو یاد میگیریم ما یه تیمیم، نمی بازیم حتی وقتی می میریم. ما یه تیمیم، نمی بازیم حتی وقتی می میریم. دوون بیار، من پشتتم، تو هم هنوز پشت منی. خالی نکن این سنگر رو اگه به فکر وطنی. زیر پا و توی دستا آب میشن یخهای حجیم، اگه پا به پام بیای، اگه دست به دست بدیم، اگه پا به پام بیای، اگه دست به دست بدیم. سپاس مسی جان، خیلی با معنا بود و جالب بود. متشکرم، لطف کردید. امیدوارم دوستانی که حالا فکر میکنن به نتیجه نمیرسن دست نگه دارن. خیلی مهمه که بمونیم پشت همدیگه رو خالی نکنیم و هوای همدیگه رو داشته باشیم، هوای بغلی رو داشته باشیم. شرایط بد، بعضی ما نمیدونیم چه اتفاقایی واسش افتاده، چه چیزی هست. یکم بیشتر تو این دوران حالا به هر حال هوای همدیگه رو داشته باشیم و صبوری بیشتری بکنیم. میدونم همه هم خسته ایم. دکتر جون، داستان ضحاک رو شنیدین دیگه، درسته؟ میدونین چیه آره اتفاق جان. آره، ما اون موقع بچه شرایط. بودیم و خیلی حرفش بود با داستان ضحاک و فریدون، درخش کاویانی، اینا اون موقع که ما بچه بودیم جز داستانهایی بود که حتی ما تو کلاس و تو مدارس به نظرم میشینیم و برامون خیلی جالب بود. بفرمایید. آره خیلی جالبه دکتر جون که این اصلا کلن داره حذف میشه و ما نمیشنویم از نسل جدید. این شاهنامه خوانی که حالا یه زمانی اصلا نمیدونم، من یکی وقتی کسی میومد میخوند موی تنم اصلا میلرزید. نمیبینم، نمیشنوم. شما اصلا همچی حسی نمی کنی؟ اصلا چی شد این شاهنامه؟ نمیدونم کجا رفت. خیلی جالبه این وقایعش. و حالا راستش انقدر ریزکاری داره، انقدر جالبه این اتفاقی که واسه ضحاک میفته. کلن حالا میره پدرش رو میکشه، اصالتا مال یمنه و 14 نسلش. خیلی جالبه، میگم یه ریزه چیزهای شما میبینی 14 نسلش وقتی میره بالا میرسه به اهریمن این ضحاک و از تازیان هستش. به هر حال وقتی ایرانی ها به اصطلاح ناامید میشن اواخر سلطنت جمشید که حالا قبلش حالا به هر حال خیلی پر رونق بوده، خوشسالی و یه سری اتفاقاتی باعث میشه که حالا به هر حال اون به قول شاهنامه که البته خود فردوسی هم یک قسمت هایی رو به هر حال اینا دقیقا اتفاقایی که افتاده و این حالا اومده صحبت کرده چیزش کرده، یه قسمت هایی رو شاید بشه گفت جور دیگه هم عنوان شده توی تاریخ. وقتی چک بکنید به روایت های دیگه هست، مثلا این قسمت زنانش رو، قسمت اون دوتا دختر جمشید رو به اصطلاح یه مقدار کمرنگ کرده شاهنامه، در صورت که وقتی شما اینو چک بکنید با شرایط امروزی کاملا
مشخص میشه که زنان هستن که نقش پررنگی دارن اون زمانی که حالا به هر حال داره به سمت نیکی میره، دوران پادشاهی ضحاک داره میگذره. این ضحاک حالا من بذارید داستانش رو برای دوستایی که نمیدونن، که احتمالا همه میدونن دیگه تقریبا، ولی من خواهش میکنم ازتون که حتما این متعلق به ماست، این میراثی هستش که ما بعدش اطلاع داشته باشیم، حتما برن چک بکنن، بخونن، دیتیلشو در بیارن، حداقل یک بار این شاهنامه رو تو این روزها واقعا بعد این ضحاک رو بدونیم که چه اتفاقی افتاده. ضحاک پدرش پادشاه بوده و شیطان میاد در واقع در نقش یه پیر، سه بار به اصطلاح به این آقای ضحاک که پسر شاه بوده، پسر مرداس بوده، چیز میشه، یه بار بهش میگه که مثلا پدرتو بکش، بار دوم در نقش آشپز میاد واسش گوشت و این چیزا بهش میده، و بار سوم به صورت پزشک میاد بهش میگه که اون وقتی که اون مارها از خونش میاد بیرون، میاد میگه واسه آرام شدنت باید خلاصه بهشون مغز این جوانها رو بدیم، مغز جوانهایی که امروزه داریم میبینیم، آقای محسن شکاری، آقای مجید رضا رهنورد، دوتا دوتا خلاصه دارن دوستان رو میفرستن و رهسپار خلاصه این طباخخانه میشن، که حالا به هر حال با اون درایتی که حالا اون بانوان دارن انجام میدن، مثلا خب میتونن اینو نصف بکنن، دوستان میدونن مغز گوسفند رو با مغز انسان قاطی میکنن و یکی از این به اصطلاح جوونها رو، جالبه این که جوون میخوره، فقط مغزهای جوون رو، به پیرمردها کاری نداره، با پیرها کاری نداره، مغزهای جوونها رو کاوه مثلا 17 تا پسرشو این خوراک این چیزها میشه، خوراک این مارهای شیطانی میشه، 17 که آخریشو به هر حال دیگه میره خلاصه دادخواهی میکنه پیش ضحاک، و ضحاک بهش میگه باشه حالا که اینو، این یکی رو من نمیخورم، ولی باید اینو امضا بکنی، این متن رو امضا بکن که من پادشاه عادلی هستم، در صورت که 16 تا از پسراشو به اصطلاح قربانی کرده، 16 تا پسر جوونشو، و حالا که این آخری رو گفته خب اینو من آزاد میکنم، باشه اینو خوراک مارهام نمیکنم، ولی تو بیا اینو تعهد بده و با من بیعت بکن و همه رو جمع میکنه که بیان بگید من عادل هستم. اتفاقایی که میگم دکتر جون اینقدر ریزکاری داره که شاید بشه ساعتها راجع به این صحبت کرد. من یکم این یکی دو هفته داشتم میخوندم، مثلا سرم سوت میکشید که چطور واقعا چه اتفاقی افتاده که اینقدر شباهت باید باشه بین این دوره و چیزهایی که حالا به هر حال تو داستان ضحاک ماردوش، تو اوستا، تو شاهنامه، اینا حالا تو منابع مختلف، حتی خود عربی تاریخ طبری هم داره، مطالب مختلفی هستش که حالا به هر حال خیلی جالبه. من اگه اجازه بدین یا اگه وقت داریم یه قسمتشو بخونم، فقط واسه یه شاید کنجکاوی دوستان که حداقل برن این شاهنامه رو بخونن، اگه اجازه بدین یا وقت داریم بخش یکش رو من بخونم واسه دوستان. بخش یک پادشاهی ضحاک اگه سرچ هم بکنن، حتی اگه چیزو ندارن سرچ بکنم خودش میاد، حتی اگه خوندنش هم نمیدونن یه مقدار سخته، خانش داره، اگه توی گنجور بزنن، گنجبر یا گنجور، حالا به هر حال شاهنامه بخش یک ضحاک میگه که چو ضحاک شد بر جهان شهریار، بر او سالیان انجمن شد هزار، سراسر زمانه بدو گشت باز، برآمد بر این روزگار دراز، نهان گشت کردار فرزانگان، پراگنده شد کام دیوانگان، هنر خار شد جادویی ارجمند، نهان راستی آشکارا گزند. چه وضعیه، دقیقا شرایط ماست، هنر خار شد جادویی ارجمند، نهان راستی آشکارا گزند، شده بر بدی دست دیوان دراز، به نیکی نرفتی سخن جز براز، به نیکی نرفتی سخن جز براز، راهی ندارن مردم، نمیتونن صحبتاشون رو بکنن مگه اینکه خلاصه توی پشت ها و سر و کوچه و بازار و خونه ها نمیتونن صحبتشون رو بکنن. دو پاکیزه از خانه جمشید، برون آورید لرزان چوبید. این همون دوتا دختریه که
حالا توی شاهنامه یه مقدار رنگشون کم رنگه، ولی توی اوستا و منابع دیگه وقتی چک میکنی همین دوتا دختر هستن که در واقع حتی یکی از این جوانها رو نجات میدن که حالا توی شاهنامه در واقع میشه برمایه و گرمایه، دوتا از این آشپزها هستن که با هم دیگه این دوتا آدم نیک اون مطبخ شاه رو در اختیار میگیرن و خلاصه یکی از اینا رو نجات میدن. ولی اصل داستان حالا تو منابع مختلف همین دخترها هستن که در واقع نجات میدن و که جمشید را هر دو دختره جمشید که جمشید را هر دو دختر بودن، سر بانوان را چو افسر بودن، ز پوشیده رویان یکی شهرناز، دگر پاک دامن به نام ارنواز. شهرناز و ارنواز به ایوان ضحاک بردندشان، بران اژدهافش سپردندشان، بپروردشان از ره جادویی، بیاموخت چون کجی و بدخویی، ندانست جز کجی آموختن، جز از کشتن و غارت و سوختن. منابعی که حالا شما خودتون هم اشاره کردین 300 میلیارد، حالا به هر حال مال یه دوره 14 سالشه که از بین رفته. اتفاقی که میفته حالا دیگه بخشای بعدیشو که میتونن دوستان خودشون برن و چک بکنن که چه اتفاقی افتاده و این حالا به هر حال این شهرناز و ارنوازی که حالا من اینجا دارم میگم اینو اینا رو ضحاک خلاصه نگه میداره، بهشون جادویی و چیزای بد میآموزه که تو منابع دیگه همین ها هم میگن که نه اینا خودشونو به اصطلاح غالب کردن، یعنی میدونستن که این ضحاک آدم بدیه ولی در واقع اینا ضحاک رو سر کردن که نفهمه که این داره یک جوان رو روزانه میخوره نه اینکه دو جوان رو. حالا به هر حال صحبت ها طولانیه و میشه ساعت ها راجع به صحبت کرد و بحث کرد، ولی دوستان واقعا حیفه این میراثی که حالا به هر حال واقعا سر و تهش مشخصه، مثل نمیدونم کتابی نیست که حالا به هر حال شما یه مطلب یه جاش بخونی دوباره بری یه جای دیگه دوباره تکرار بشه، مطالب مختلف اهریمنی که باعث این اعدام، باعث این شلاق‌ها، باعث این اتفاق‌ها میفته، چیزهایی که مردم رو کور کرده. اتفاقی که حالا جالبه توی شاهنامه دکتر جان یه نکته هست، اون زمانی که گفته ضحاک و فریدون پیروز میشه بهش میگه ضحاک رو نکش، خیلی جالبه فریدون میتونست ضحاک رو بکشه ولی ایزد از طریق حالا فرشته یا امشست یکی از فرشتگان در واقع بهش میگه که چیز نکن، ضحاک رو نکش. چرا نکش؟ آره چرا حالا این اتفاق افتاده؟ خیلی جالبه اینکه ببین شما وقتی این اگه کشته بشه تبدیل به یه اسطوره میشه، تبدیل به چیزی میشه که اون حالا به هر حال طرفداراش ممکنه اینو اصلا اشتباه بگیرن. البته خودش حالا توی شاهنامه میگه خب این جونورهای درنده و نمیدونم پلیدی و اینا زیاد میشه توی بدن این هستن، اینا وقتی بکشی اینا میان بیرون و کل چیزو میگیرن. ولی میگم شباهتش انقدر جالبه، انقدر زیباست که وقتی آدم تو بهرش میره دقیقا تمام نکات رو در میابه که میگه اینو نکش و اینو دربند بکن، نگهش دار، بذار صحبتشو بکنه، بذار حرفشو بزنه، بذار هرچی میخواد بگه. این عقل، این منطق و این روشناییه که مشخص میکنه کدوم وزن بالاتره و کدوم باید پاک بشه. شما با کشتن اون شاید باعث بشه که اون جونورها و اون پلیدی هایی که حالا داریم صحبتشو میکنیم، چیزهایی که اصلا وجود نداشته، چیزهایی که حالا به هر حال اگه شاهنامه افسانه است اون اتفاقایی که 1400 سال پیش افتاده اونا هم افسانه است و دقیقاً مثل هم دیگه است. اگه این واقعیته خب اونا هم گوشه ای از واقعیت دارن، این هم گوشه ای از واقعیت داره و شما نمیتونی یه چیزی رو تبدیل، یعنی اگه شاهنامه رو مثلا برمی‌داشتن میگفتن این کلام به هر حال ایزد کلام خود خداست، فردوسی نمی اومد میگه، خیلی منظم و خیلی زیبا و خیلی عالی تاریخ و همه مطالب رو تو شرح داده. من بیشتر از این صحبت نکنم، حالا شما هم اگه نکته‌ای دارین بفرمایید. خیلی ممنونم مسی جان، به نظرم دیگه به اندازه کافی ما صحبت کردیم جلسه رو، دست شما در نکنه، خوب مطالبی رو عنوان کردی. فقط یه اشاره کنم که فردوسی عزیز ما 1000 سال تقریبا همه دنیا میشناسنش مسی جان، ولی متاسفانه ما حدودش 40-50 سالی هیچ صحبتی رو دیگه از فردوسی و داستانهای زیباش و داستانهای ملی که واقعا همه کشور نیاز داره که به یه نحوی اینا رو بدونه و آشنا بشه باشون، با اون ارتباط نداشتیم و حالت متروکه داشته
که امیدواریم مجدداً فردوسی رو و داستانهاش رو بتونیم دوباره بخونیم و دنیا یه بار دیگه متوجه بشه که ما چه گنجینه هایی در کشور عزیزمون از لحاظ فرهنگی، از لحاظ آثار باستانی و همه این موارد داریم. متشکرم مسیح جان، خیلی ممنون. چون کتابیه که باعث همگرایی میشه، ماهایی که حالا به هر حال همین دوستی که الان افسرده است، همین دوستایی که الان میخوان خودکشی بکنن، خواهش میکنم من برید تو این مدت همین شاهنامه رو بخونید، این اون تمام اون بدی ها رو از شما خواهد گرفت و خواهید فهمید که چه کار باید بکنید که کشورمون کشور بشه. ممنون، خدا قربون شما، متشکرم. آره اشارم کنم که زورخانه ای که ما داریم مبناش بر اساس شعرهای فردوسی نقالی بوده که اونم پهلوانی رو همیشه گسترش داده و صحبت کرده. زیاد دیگه وقت رو نگیریم، تا درود دیگر، بدرود به همه دوستان عزیز، خداحافظ.